خبر رونمایی طوفان 3 در حاشیه نمایشگاه هوایی کیش. هلیکوپتر طوفان 3 در آستانه رونمایی قرار گرفت. آغاز روزشمار رونمایی طوفان 3 توسط وزارت دفاع به نقل از سرتیپ خواجه فر. دلیل تحویل موقت 12 فروند سیکبرای هوانیروز به نیروی دریایی چیست؟ نیروی دریایی ارتش 12 فروند هلیکوپتر طوفان 3 تحویل می‌گیره. با ما همراه باشید. سلام عرض ادب خدمت همراهان عزیز چنل جنگاور. خیلی خوش اومدید به یه ویدیوی دیگه از چنل خودتون. نمایشگاه هوایی کیش رو میشه مهمترین رویداد کل صنعت هوایی آسمون ایران دونست. از بحث رونمایی تجهیزات جدید و خبرهایی که از پروژه‌های آینده ایران پخش شدن برای علاقه‌مندان صنعت هوایی بسیار مهمه. اگه بخوایم به تنها بخش از این اخبار مهم اشاره بکنیم، باید به خبر ساخت نمونه رزمی جنگنده یاسین، اتمام تست‌های پروازی پروژه قاهر، ساخت نمونه گشت دریایی هواپیمای سیمرغ و در نهایت خبر رونمایی هلیکوپتر طوفان 3 در آینده نزدیک اشاره بکنیم که بر اساس مصاحبه جدید امیر خواجه فرد، یعنی مدیر عامل صنایع هوایی وزارت دفاع، به زودی هلیکوپتر تهاجمی جدید طوفان 3 که برای نیروی دریایی ارتش ساخته شده رونمایی میشه و تا 3 سال آینده هم این محصول تحویل نیروهای رزمی این نیرو میشه. و خب اگه کمی با ویدیوهای قبلی چنل ما آشنا باشین، میدونین که ما از حدود 2 هفته پیش داستان الحاق هلیکوپترهای سرگ طوفان رو به نیروی دریایی ارتش پوشش داده بودیم که متاسفانه به دلیل کمبود اطلاعات ما پیشتر ما گمان میکردیم که هلیکوپترهای دریافتی جدید نیروی دریایی ارتش هلیکوپترهای طوفان 2 خواهد بود. ولی با انتشار اطلاعات جدید از منابع رسمی و منابع غیر رسمی چنل جنگاور، گویا هوادریای ارتش به جای خرید هلیکوپتر طوفان 2 قرار 12 فروند هلیکوپتر طوفان 3 رو از وزارت دفاع دریافت بکنه. و تیم جنگاور مثل جریان پرواز قاهر و سوخو 35 ها که به تازگی توسط منابع رسمی دارن تایید میشن، به شکل عمومی این خبر رو تایید میکنه و نیروی دریایی ارتش قرار 12 فروند هلیکوپتر طوفان 3 رو از 3 سال آینده دریافت بکنه و با توجه به نبود زیرساخت و امکانات آموزشی در هوادریای ارتشه که 12 فروند هلیکوپتر کبرای هوانیروز ارتش به شکل موقتی به نیروی دریایی منتقل خواهند شد. و خب ما توی این ویدیو قصد داریم به شکل اساسی به داستان خرید 12 فروند هلیکوپتر طوفان 3 از وزارت دفاع و مهمتر از اون خود طوفان 3 به شکل اساسی بپردازیم. پس خیلی خوشحال میشم که تا آخر ویدیوی امروز با ما همراه باشید و امیدوارم که از این ویدیوی مهم و جذاب لذت ببرید. حدود 2 هفته پیش بود که خبری مبنی از 4 تأسیسات نگهداری و اوورهال هلیکوپترها در پادگان‌های هوادریای ارتش منتشر شد. و طی اخبار غیر رسمی که به نقل از چنل نظامی آرتمیس منتشر شده بود، مدعی شده بود که نیروی دریایی ارتش قراردادی را برای خرید 12 فروند هلیکوپتر سرگ طوفان با وزارت دفاع منعقد کرده. و به تازگی هم چندین هلیکوپتر تهاجمی در این تأسیسات که 2 تاشون از 4 تأسیسات آمده شدن در اونجا مستقر میشن. ولی خب با مصاحبه‌ای که روز جمعه امیر خواجه فرد، یعنی مدیر عامل سازمان هوایی وزارت دفاع انجام داده، هلیکوپتر تهاجمی جدید وزارت دفاع که هلیکوپتر نظامی و تهاجمی جدیده در آینده نزدیک رونمایی میشه. که اگه کمی با برنامه‌های هلیکوپتر وزارت دفاع آشنا باشین، مطلع هستین که هلیکوپتر مذکور همون هلیکوپتر طوفان 3 خودمونه. و در ادامه هم ایشون اظهار کردن که هلیکوپتر مذکور به سفارش نیروی دریایی ارتش توسعه پیدا کرده که تا 3 سال آینده تحویل این هلیکوپترها به هوادریا شروع میشه. و طبق گفته‌های غیر رسمی که به گوش ما رسیده، گویا 12 فروند از این هلیکوپترها توسط نیروی دریایی ارتش سفارش داده شده. و از اونجایی که هوادریای ارتش تا پیش از این خرید هیچ هلیکوپتر تهاجمی رو در دسترس نداشته، برای اولین بار یک کلاس کاریو تایپ پروازی جدید وارد هوادریای ارتش خواهد شد و اولین یگان‌ها و تیم‌های آتش نیروی دریایی ایران تشکیل خواهد شد. همچنین جالبه بدونین چون هوادریا تا الان هیچ هلیکوپتر تهاجمی و تأسیسات مناسب برای این ناوگان جدید رو نداشته،
4 تأسیسات نگهداری جدید رو در مناطق عملیاتی خودش داره میسازه و برای بحث آموزش نیروهای خودش و در نهایت عملیاتی شدن ناوگان هلیکوپترهای تهاجمی خودش هم گویا برنامه و قرارداد مشترکی بین هوانیروی ارتش با هوادریایی ارتش امضا شده و نیروی دریایی قرار 12 فروند از 30 کبراهای نیروی زمینی که به دلیل طراحی خودشون اساساً هلیکوپتری دریایی هستن رو به شکل موقت اجاره و دریافت بکنه. در واقع طی این قرارداد و تا پیش از تحویل طوفان‌های 3 نوساز به نیروی دریایی، این نیرو قصد داره با اجاره این 12 فروند آموزش نیروهای خودش رو زیر نظر هوانیروز شروع بکنه تا در طی 3 سال آینده که هلیکوپترهای تهاجمی اصلی این نیرو تحویل داده میشه، خلبانان و تکنسین‌های نیروی دریایی تجربه کافی برای استفاده از این تجهیزات رو داشته باشند. و به جز این مأموریت‌های جدید ناوگان هوایی و دریایی ارتش، یعنی تشکیل تیم‌های آتش و تهاجمی هلیکوپترهای رزمی بر روی ناوبندرهای جدید ارتش زودتر شروع بشن. و پس از آماده شدن طوفان‌های 3 سفارشی، این ناوگان قدیمی 50 ساله هم به خود هوانیروی ارتش برمیگرده. همچنین از اونجایی که قرار طوفان 3 به تازگی رونمایی بشه و 3 سال آینده هم تولید انبوه این ناوگان هوایی شروع بشه، پیش بینی میشه که اتمام این سفارش 12 فروند حداقل تا 5 تا 6 سال آینده تکمیل بشه. و با این کار و این سفارشی که نیروی دریایی ارتش داده، آینده و موفقیت پروژه طوفان 3 وزارت دفاع پیش از رونمایی تضمین شده. اما خب ببینیم که این پروژه طوفان 3 که این همه در موردش حرف زدیم اصلا چیه؟ خب طوفان 3 آخرین و جدیدترین پروژه هلیکوپترهای تهاجمی در ایرانه که توسط وزارت دفاع در اواسط دهه 90 شمسی و پس از موفقیت در تولید انبوه هلیکوپتر طوفان 2 شروع شده. که جالبه بدونین وزارت دفاع برای اینکه آینده این پروژه رو تامین بکنه، حتی پروژه شاهد 216 که پروژه تولید هلیکوپتر تهاجمی با توان مشابه بود رو هم به نفع طوفان 3 کنسل کرد. خلاصه کار تا پس از اتمام دهه 90 تنها شایعاتی در مورد وجود چنین پروژه توسط پیج اینستاگرامی VTO هلیکوپتر فایتر که تخصصی ترین پیج هلیکوپتری ایران در اینستاگرام در اون زمان بود منتشر شد. و در نهایت با منتشر شدن تصاویری در یکی از بازدیدهای وزیر راه و شهرسازی از صنایع هلیکوپترسازی شرکت حسا و بعدها بازدید امیر آشیانی از این پروژه، تصاویری از نمونه نیمه آماده طوفان 3 در سالهای 99 و 1401 منتشر و عمومی شد و یه جورایی پروژه طوفان 3 رسما تایید شد. هدف اصلی از ساخت چنین پروژه‌ای در وزارت دفاع ساخت یک هلیکوپتر تهاجمی بر اساس توسعه پلتفرم کبرا و با الگوبرداری از پروژه وایپر بوده و مبنای طراحان وزارت دفاع مثل پروژه اختصاصی خود هوانیروی ارتش که توی صنایع یاعلی داره دنبال میشه، ساخت یک هلیکوپتر مدرن و با قابلیت‌های رزمی در حد و اندازه وایپر. طوفان 3 داستان ما از لحاظ اندازه چیزی در حدود 20 تا 30% از طوفان 2 یا همون 30 کبراهای خودمون بزرگتره و به دلیل بزرگتر بودن بدنه و سازه این هلیکوپتر، 2 موتور 2000 اسب بخاری به جای موتورهای T400 با قدرت 1500 اسب بخاری 30 کبرا نصب شده و در کل قدرت کل موتورهای این هلیکوپتر 4000 اسب بخار خواهد بود و برخلاف کبراها که میتونن 1.5 تن مهمات و تسلیحات حمل بکنن، طوفان 3 میتونه تا 3 تن تسلیحات و موشک‌های ضد زره حمل بکنه که شامل موشک‌های ضد زرهی مثل موشک‌های سرگ الماس، کورنت و شفق هواپایه میشه و پکیج تسلیحاتی بسیار جذابی برای هلیکوپتر در نظر گرفته شده که حتی در این بخش از هلیکوپتر میل 28 روسی هم کاملا برتره. به جز این موشک‌های ضد زره و ضد تسلیحاتی که گفتیم، هلیکوپتر از یک توپ 23 میلیمتری یا همون توپ آمریکایی نصب شده روی هلیکوپتر طوفان 2 و کبراها استفاده میکنه که چیزی بین 1000 تا 1500 گلوله رو حمل میکنه. اما بیاین دوباره یه نگاهی به طوفان 3 بندازیم. همونجوری که گفتیم، طوفان 3 حدود 20 تا 30% از طوفان 2 بزرگتره و همین دلیل تسلیحات بیشتری حمل میکنه. ولی این بزرگی فقط همین مزیت رو نداره و طوفان 3 به جز بحث تسلیحاتی میتونه مداومت و برد رزمی بیشتری هم به نسبت نسخه‌های قبلی خودش داشته باشه که این به معنای داشتن مداومتی بین 2 تا 3 ساعته و برد انتقالی بالای 1000 کیلومتری برای این هلیکوپتر خواهد بود
و از اونجایی که مأموریت اصلی طوفان 3 حداقل در نسخه سفارشی نیروی دریایی پرواز بر فراز دریاست و این مسئله بسیار برای این نیرو مهمه و هلیکوپتر به دلیل مداومت بالایی که داره میتونه به اسکورت ناوگان تجاری، درگیری با دزدان دریایی و در نهایت پشتیبانی از نیروهای خودی بپردازه. به جز این مسئله، هلیکوپتر بر اساس استانداردهای دریایی به 2 موتور مجهزه. ریشه این موتورها به موتور T-700 آمریکایی یعنی همون موتور وایپر، ونوم و بلک هاوک برمیگرده. ولی احتمالاً نسخه های اولیه این هلیکوپتر مثل طوفان 2 از موتور T-400 استفاده بکنه و بعدها با موتورهای جدیدتر جایگزین بشن. دلیل استفاده از 2 موتور در هلیکوپترهای دریایی جلوگیری از سقوط هلیکوپتر در زمانیه که هلیکوپتر یکی از موتورهای خودش را از دست میده و برای اینه که هلیکوپتر سقوط نکنه. ولی در صورت از دست رفتن هلیکوپتر و نیاز به فرود اضطراری، تمامی بالگردهای دریایی مجهز به فولوت‌های فرود اضطراری روی آب هستن. یه جور تشک بادی هستن که مانع زیر آب رفتن هلیکوپتر میشه. تعداد خلبانان طوفان 3 هم 2 خلبانه که خلبان اول یا همون جلو گانر و خلبان دوم پایلت هست و بر اساس تصاویر جدیدی که از نمایشگاه هوایی کیش منتشر شده، گویا وزارت دفاع یک کلاهخود پروازی مدرن رو برای این هلیکوپتر توسعه داده که گویا قرار کل اطلاعات پروازی مثل مقدار سوخت، محاسبه توانایی پرواز باقی مونده برای خلبانان، مقدار تسلیحات و در نهایت سیستم‌های دید در شب و حرارتیاب خواهد بود که با این کار خلبانان هلیکوپتر میتونن در لحظه از آخرین اطلاعات پروازی هلیکوپتر آگاه بشن و به جز اون بتونن در دریا و یا میدان جنگ با استفاده از حرارت منتشر شده از قایق‌ها و یا تانک‌های رزمی بتونن به سرعت اونا رو شناسایی و باهاشون درگیر بشن. جالبه بدونیم بسیاری از هلیکوپترهای تهاجمی فعلی کشور چنین توانایی رو ندارن و با این کار نیروی دریایی ارتش توانایی انجام مأموریت‌های تهاجمی در روز و شب رو دارا خواهد شد. اما خب این هلیکوپتر یعنی طوفان 3 کی رونمایی میشه؟ بر اساس مصاحبه هایی که در حاشیه نمایشگاه هوایی کیش به گوش رسیده، گویا هلیکوپتر ساخته شده و به زودی وزارت دفاع این هلیکوپتر رو به شکل عمومی رونمایی میکنه که اگه کمی بریم و به تقویم ها و یا سایر رونمایی های اخیر نگاه بکنیم، متوجه میشیم که با توجه به نزدیک شدن به دهه 5 میتونیم منتظر رونمایی طوفان 3 در بهمن ماه جاری و یا اوایل سال 1404 باشیم. و اگه بخوایم حرفای امیر خواجه فرد رو هم سند کار قرار بدیم، گویا تولید انبوه طوفان 3 حداقل 3 سال برای ایران زمان میبره و باید تا سال 1406 تا 1407 منتظر باشیم تا سفارشات نیروی دریایی ارتش تحویل این نیرو بشن. اما ناگفته نمونه که این هلیکوپتر چون قرار روی ناوهای جنگی عملیات انجام بده، گویا مجهز به اسکیت شده که به نوعی برای کاهش هزینه و امکان لیز خوردن هلیکوپتر در زمان مستقر شدن در پد هلیکوپتر این کار انجام شده. به جز این مسئله هم بزرگترین چالش و بخش نامعلوم از این پروژه اینه که معلوم نیست که طوفان 3 از چه تعداد بلید یا پرواهای پروازی استفاده میکنه. ولی شایع شده که هلیکوپتر دارای 4 بلید پروازی که پایداری زیادی در بین باد و آب و هوای طوفانی خواهد داشت و مصرف سوخت این هلیکوپتر هم کاهش پیدا میکنه. ولی خب همونجوری که گفتم تعداد این بلیدها مشخص نیست که 2 تا هستن یا 4 تا. در مورد استتار این هلیکوپترها هم باید بگم که طوفان 3 نیروی دریایی از استتار آبی سفید استفاده میکنه و باید دید که هلیکوپترهای جدید ساخت وزارت دفاع چقدر خوش ساخته هستند و روند باگگیری و ایجاد چرخه تولید این هلیکوپتر چند سال برای وزارت دفاع و نیروی دریایی زمان خواهد بود. خیلی ممنونم که همراه ما بودید دوستان. بسیار سپاسگزار میشیم که چنل ما رو داخل یوتیوب و تلگرام دنبال کنید تا از اخبار و ویدیوهای نظامی جدیدتر مطلع بشید. تا قسمت‌های دیگه خدایا رو نگهدار.